از جمله حیوانات و جاندارانی که در این نواحی رودخانه‌ای زندگی می‌کنند، گونه‌ای کروکودیل است که به نام گندو یا تمساح پوز کوتاه می‌شناسیم. در زبان بلوچی گندو به معنای کوتاه است و اشاره‌ای به پوزه کوتاه این حیوان دارد. امروز مناطقی در سیستان و بلوچستان وجود دارند که این جاندار را پرورش می‌دهند و از این طریق کسب درآمد می‌کنند. گندوها معمولاً در ایام کم آبی و فصول گرم خود را نمایان می‌سازند و معمولاً در نیزارها یا رودخانه‌های کم عمق زندگی می‌کنند.